کلسترول خون بالا چرا؟ با همین 5 تا گیاه و دانه‌ای که بهتون معرفی میکنم میتونی سطح کلسترول خونتو کنترل کنی. اولیش سیر هست. سیر حاوی آلیسینه که باعث کاهش سطح کلسترول کل و LDL یا کلسترول بد میشه. همچنین مصرف روزانه سیر باعث بهبود جریان خون، کاهش تشکیل پلاک‌های شریانی و کاهش خطرات حملات قلبی و سکته مغزی میشه. مورد دوم جوی دوسر هست که مصرف روزانه 1 کاسه جوی دوسر باعث کاهش سطح کلسترول و بهبود عملکرد قلب میشه. جوی دوسر حاوی یک فیبر قوی به نام بتا گلوکانه که با اتصال به کلسترول در روده باعث بهبود دفع خون میشه. مورد سوم دوغ هست. دوغ سرشار از پروبیوتیکه، باعث سلامت روده میشه و همچنین تجزیه و متابولیسم کلسترول رو افزایش میده. دوغ به طور طبیعی چربی کمی داره و باعث کاهش جذب کلسترول در دستگاه گوارش میشه. مورد چهارم انگور فرنگی یا همون آملا هستش که سرشار از ویتامین C و باعث کاهش کلسترول یا همون کلسترول بد و LDL میشه. مطالعات نشون داده که انگور فرنگی به طور قابل توجهی باعث کاهش سطح کلسترول بد و افزایش سطح کلسترول خوب یا HDL میشه. مورد بعدی و آخرین مورد دانه کتان هست که سرشار از فیبر محلول هست و به بهبود کلسترول و کاهش التهاب و حمایت از سلامت قلب و عروق کمک ویژه‌ای میکنه. دانه کتان سرشار از امگا 3 هستش. ممنون که ویدیو رو نگاه کردید. اگر ویدیو رو دوست داشتین کانال سابسکرایب کنید و زنگوله رو فشار بدین تا از ویدیوهای بعدی جا نمونید.